you're doing well and welcome back to the second lesson of linking words in English. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدین به دومین درس حروف ربط که اگر یادتون باشه توی درس اول که شروع کردیم و با هم دیگه کار کردیم بهتون انواع اقسام گروه‌های حروف ربط رو یاد دادم، یعنی معرفی کردم و قرار شدش که درس به درس هر کدومش رو بریم جلو و با هم دیگه راجبش صحبت بکنیم. توی درس اول راجب adding information با هم دیگه صحبت کردیم، یعنی حروف ربطی که ازشون استفاده میکنیم برای اینکه اطلاعات بخوایم اضافه کنیم، مثلا additionally, in addition to this, moreover، همه اینا رو با هم دیگه کار کردیم و کلی مثالهای خوب با هم دیگه دیدیم. درسش زیر description، این پایین تو قسمت description براتون لینکش گذاشته شده، حتما ببینین چون گفتیم درس به درس میخوایم بریم جلو و با هم دیگه کاورش بکنیم. امروز توی درس دوم میخوایم با هم دیگه راجع به linking words ها یا حروف ربطی صحبت بکنیم که برای contrasting ideas یا تضاد بین دو تا ایده میخوایم صحبت بکنیم. مثلا یه ایده رو میدیم، یه ایده متضادش رو میخوایم بدیم، چجوری بیان بکنیم، از چه حروف ربطی استفاده بکنیم، که میشه درس دوم حروف ربط. اما اگر که دکمه قرمز سابسکرایب رو کلیک بکنید و زنگوله بغلش رو هم بزنید، شما همیشه اول نفری خواهید بود که ویدیوهای ما رو میبینید، لذت میبرید و کلی مطالب آموزشی خوب ازش یاد میگیرین. بچه‌ها تمام دروسی که داخل این درس بهشون اشاره میشه براتون این پایین تو قسمت دسکریپشن لینکش گذاشته شده، میتونین بعداً بهشون مراجعه کنین. بی وقفه بریم سراغ درس امروز. Linking words lesson 2 contrasting ideas، حروف ربط درس دوم و contrasting ideas برای تضاد بین دو تا ایده. خب یه دور دیگه ریویو بکنیم. بچه‌ها گفتیم linking words are used for adding information, contrasting ideas, emphasizing a point, giving examples and sequencing ideas. گفتیم که linking words ها استفاده میشن برای اضافه کردن اطلاعات، تضاد بین دو تا موضوع، برای اینکه بخوایم روی یک موضوع تاکید بکنیم یا بخوایم مثال بزنیم و همچنین به حرفایی که میزنیم یا به ایده‌هایی که میدیم سیکونس بدیم، یه روند مشخص بدیم. توی این اسلاید بچه من تمامی linking words هایی که برای contrasting ideas هستش رو براتون نوشتم، یه دور از روش میخونم، بعد میریم سراغ مثال هاش و هر کدومش. Unlike, although, even though, though, but, nevertheless, nonetheless, on the one hand, on the other hand, or on the other hand, even so, alternatively, despite of, in spite of, despite the fact, in spite of the fact, in spite of, despite, on the contrary, conversely, quite contrary to, by contrast, however, while and whereas. اینا تمامی linking words هایی هستن که برای تضاد بین دو تا ایده یا دو تا مفهوم ازشون استفاده میکنیم و همشون هم یک معنی میدن که دونه دونه میریم با هم دیگه بررسی میکنیم. Number 1, unlike. Unlike. For example, unlike most systems, this one is very easy to install. Unlike most systems, this one is very easy to install. برخلاف اکثر سیستم ها، این سیستم خیلی راحت هستش که نصب بشه یا نصبش راحت هستش. بچه ها پانکچویشن رو دقت کنین. Unlike most systems, comma, this one is very easy to install. Or, unlike you, I'm not a great dancer. Unlike you, I'm not a great dancer. برخلاف تو، من رقصنده خوبی نیستم. دوباره unlike you, comma, I'm not a great dancer. His boss allows him to work from home, unlike mine. His boss allows him to work from home, unlike mine. اون رئیسش بهش اجازه میده که از تو خونه کار کنه، برخلاف من، یعنی برخلاف رئیس من. Unlike mine. راجب ضمایر و صفات مالکی با هم دیگه قبلا کامل صحبت کرده بودیم. She's very friendly unlike her sister. She's very friendly unlike her sister. اون خیلی صمیمانه و دوستانه است برخلاف خواهرش. میبینین بچه‌ها unlike رو چه بیارم اول جمله چه آخر جمله، بعد بین اون دو تا چیزی که دارم تضاد میدم کاما بذارم. 90% اوقات بین دو تا جمله متضاد کاما رو میذاریم که جلوتر برای ما بقیه کلمات هم بررسی میکنیم. پس میتونم جمله آخر رو اینجوری بگم. Unlike her sister,
she's very friendly or she's very friendly unlike her sister. تو دو حالت هم کاما رو میذارم. بریم سراغ 2 تا کلمه ای که خیلی ها باهاش مشکل دارن. اون 2 تا کلمه چیه؟ nevertheless، nonetheless. دقت کنید بچه ها، nevertheless، nonetheless یک کلمه است، یعنی به هم چسبیده است، هیچ فاصله ای بینشون نمیبینید. nevertheless، nonetheless. ببینید نکته رو براتون توی قسمت هایلایت شده نوشتم. Nevertheless and nonetheless are used in the same way and both are quite formal. Nevertheless و nonetheless دقیقاً این هم استفاده میشن و تقریباً هم فرمال هستن، یعنی رسمی هستن. مثلا he was always very critical of his own country. He was always very critical of his own country. Nevertheless, nonetheless, comma, he never moved abroad. اون همیشه نسبت به کشورش خیلی انتقاد میکرد، با این وجود هیچ وقت نرفت خارج از کشور. He never moved abroad. هیچ وقت نرفت خارج از کشور. Nevertheless, nonetheless, comma, he never moved abroad. الان ببینین خیلی انتقاد میکرده راجع به کشورش، با این وجود هیچ وقت نرفت خارج. میبینید 2 تا ایده متفاوتن، 2 تا ایده کاملا متضاد هستن. Nevertheless and nonetheless can follow but. بچه ها nevertheless و nonetheless میتونن بعد از but بیان. نگاه کنین. Charles has lost a lot of money on the investment, but nevertheless or nonetheless he continues to be optimistic about it. Charles has lost a lot of money on the investment, but nevertheless or nonetheless, he continues to be optimistic about it. چارلز یه عالمه پول توی این سرمایه گذاری از دست داده، اما but nevertheless، اما با این وجود، but nonetheless، اما با این وجود همش سعی داره که خوشبین باشه نسبتش. He continues to be optimistic about it. بچه ها دقت کنید، قبل از but nevertheless nonetheless کاما اومده. but nevertheless nonetheless he continues to be optimistic about it. کاما رو گذاشتم قبل از but nevertheless nonetheless. They can also begin a new sentence or follow a semicolon. اونا بچه از nevertheless و nonetheless میتونیم استفاده کنیم در ابتدای جمله که قبلشون میتونیم از semicolon استفاده کنیم، یعنی semicolon بذارم، نقطه ویرگول، بعدش کاما بذارم و جمله رو ادامه بدم. نگاه کنین. He lost a lot of money on the investment semicolon گذاشتم. Nevertheless, nonetheless, comma, he continues to be optimistic. He continues to be optimistic. اون یک عالمه پول توی این سرمایه گذاری از دست داده، semicolon گذاشتم. Nevertheless, nonetheless, comma, he continues to be optimistic. سعی میکنه که خوشبین باشه. We sometimes use nevertheless and nonetheless at the end of a sentence. ما بعضی وقتا هم nevertheless و nonetheless رو میاریم آخر جمله. نگاه کنین. The museum isn't the best in the area, but it's worth visiting nevertheless. این موزه بهترین موزه توی محله نیست، اما میارزه که بریم ببینیمش. با این وجود میارزه که بریم ببینیمش. آخر جمله آورده و دیگه اینجا هیچ احتیاج به کاما نداره. ولی دقت کنین but it's worth visiting قبل از but کاما رو آوردم. جلوتر که بریم راجع به but بیشتر براتون و پانکچویشنش باهاتون صحبت میکنم. بریم یه سری مثال های دیگه ببینیم برام بیشتر جا بیفته. There is little chance that we will succeed in changing the law. Nevertheless, it's important that we try. شانس خیلی کمی وجود داره که ما بتونیم قانون رو عوض کنیم. با این وجود مهم هستش که سعی بکنیم، تلاش بکنیم. Nevertheless، ببینید جمله با nevertheless شروع شده، قبلش هم period گذاشتیم، تمام شده. Milos said his English is terrible. میلوس گفتش که انگلیسیش خیلی بده. Nevertheless, comma, با این وجود he got an 8 on his IELTS writing test. رایتینگ آیلتسش 8 شد. The problems are not serious. این مشکلات جدی نیستن. Nonetheless, comma, با این وجود we shall need to tackle them soon. ما باید سعی کنیم که باهاشون زودتر روبرو بشیم و برطرفشون کنیم. Tackle. There are serious problems in our country. یک عالمه مشکل جدی توی کشور ما هست. Nonetheless, comma, با این وجود we feel this is a good time to return. فکر میکنیم که موقع خوبیه که برگردیم. میبینین
تو همه جمله ها تضاده. It was a small donation but it was gratefully received nonetheless. این یک فقط کمک مالی کمی بود اما خیلی خیلی خیرانه به همه رسید. It was gratefully received nonetheless با این وجود. بریم سراغ on the one hand, on the other hand. Laptops are convenient. On the other hand, they can be expensive. بچه‌ها punctuation on the other hand ممکنه یه ذره confusing باشه. یه کوچولو گیج بشین چجوری استفاده کنیم. من سعی کردم مدل‌های مختلفش رو بیارم. ببینین on the one hand, on the other hand رو میتونین اصلا on the one hand رو نگین. میتونین فقط از on the other hand استفاده بکنین. از یک طرف از طرف دیگه. شما میتونین فقط از طرف دیگه استفاده کنین. نه کنین مثل جمله اول. Laptops are convenient. استفاده از لپتاپ خیلی راحت و ساده هستش. Semicolon. On the other hand, comma, they can be expensive. میتونن خیلی گرون باشن. از طرف دیگه میتونن خیلی گرون باشن. میتونین به جای اینکه اینجا نقطه بذارین از سمیکالن استفاده کنین. من بعضی وقتا که خودم چون یه ذره استفاده سمیکالن ممکنه اینجوری باشه که کجا استفاده کنم کجا نکنم و وقتی گیج میشم خودم فقط نقطه میذارم، مثلا از سمیکالن استفاده نمیکنم. ولی میتونین قبل از on the other hand سمیکالن بذارین. Laptops are convenient, semicolon, on the other hand, comma, they can be expensive. میتونن گرون باشن. She lacked experience, but on the other hand, she was hardworking and willing to learn. She lacked experience, comma, but on the other hand, comma, she was hardworking and willing to learn. اون تجربه کمی داشت اما ببینید اینجا میتونم به on the other hand but اضافه کنم. But on the other hand اما از طرف دیگه she was hardworking and willing to learn. اون خیلی سخت‌کوش بود و دوست داشت که یاد بگیره. Comma, but on the other hand, comma. On the one hand, they'd love to have kids. On the one hand, they'd love to have kids. از یه طرف اونا دوست دارن که بچه داشته باشن. Period. نقطه. On the other hand, از طرف دیگه, they don't want to give up their freedom. نمیخوان که آزادیشون رو چیز بکنن، از دست بدن. نقطه. On the other hand, comma. این قالب بچه‌ها این قالبی که اینجا دیدین خیلی توی رایتینگ آیلتس استفاده میشه و پانکچویشنش هم همینه. On the one hand, comma, they'd love to have kids, period, or full stop. On the other hand, comma, they don't want to give up their freedom. On the one hand, comma, I'd like a job that pays more. But on the other hand, I enjoy the work I'm doing now. از یه طرف من یه شغلی رو دوست دارم که پرداختش بیشتر باشه اما ببینید but on the other hand I enjoy the work I'm doing now. از کاری که الان دارم میکنم لذت میبرم. وقتی که but رو آوردم میتونم اینجا کاما بذارم but on the other hand دوباره کاما. بهتون گفتم جلوتر که بریم راجع به پانکچویشن but باهاتون صحبت میکنم. بریم سراغ جمله بعدی. My husband likes classical music. I on the other hand like all kinds. همسر من موسیقی کلاسیک دوست داره، من از طرف دیگه همه موسیقی ها رو دوست دارم. بچه‌ها اینجا رو دقت کنید این ساختار فوق العاده قشنگه. My husband likes classical music. I, comma, on the other hand, comma, like all kinds. این حالت رو میتونین استفاده کنین ولی بیشتر زمانی استفاده میشه که فاعل دوتا جمله متفاوت باشه. اینجا میبینیم my husband، اینجا like هستش. I هستش. So my husband likes classical music. I on the other hand like all kinds. اینجوری قشنگتر استفاده بشه. این تمام حالت‌هایی که بود میتونستم بهتون بگم و گفتم. اگر که سختتون هستش و اینکه مثلا وای حالا میسا من کدوم استفاده کنم، قالب این رو نگاه کنین، این جمله رو از این قالب استفاده کنین. من 1000 مدل بهتون میگم، یه مدل رو انتخاب کنین. لازم نیست خودتون رو گیج کنین. من فقط برای اینکه مدل های مختلف رو بگم مینویسم اینجا براتون. این قالبی که الان براتون هایلایت کردم و تو ذهنتون داشته باشین. همیشه از این استفاده کنین. اگر نمیدونستین چیکار کنین. On the one hand, comma, they'd love to have kids, period. On the other hand, comma, they don't want to give up their freedom. این قالب رو استفاده کنین. اوکی؟
بریم سراغ چند تا عبارت فوق‌العاده خوب که فوق‌العاده هم آسون هستن. اولین عبارت despite و in spite of هستش. بچه ها دقت کنین. despite in spite of. despite هیچی بعدش نیست، ولی in spite of اینو دقت بکنین. تنها فرقشون اینه. من یه دور با despite میخونم جمله رو. Despite the rain, I went for a walk. با وجود بارون من رفتم قدم بزنم. Despite the rain. بعد از despite چی اومده؟ noun. پس بعد از despite noun میارم. حالا in spite of the rain I went out. In spite of the rain. آو دقت کنیم برای in spite of و بعد از despite و in spite of noun میارم. The rain. بریم سراغ بعدی. Despite the fact. بچه ها دقت کنین. Despite the fact. Despite the fact that Mike is one of the most successful people in the world, he has never felt happy. Despite the fact. بچه ها بعد از despite the fact that clause میارم. That clause. Despite the fact that جمله‌ام شروع میشه. That. Despite the fact that. دقت کنین این الان فرقش با بالای چیه؟ این despite بود، این despite the fact هستش. با وجود این که مایک یکی از موفق ترین آدم های دنیاست. He has never felt happy. هیچ وقت احساس خوشحالی نکرده. Despite the fact that Mike is one of the most. Okay? We won the game. ما بازی رو بردیم. Despite the fact that میبینید despite the fact that we had two fewer players. ما بازی رو بردیم با وجود این که دو تا چیز کمتر داشتیم، دو تا بازیکن کمتر داشتیم. پس بعد از despite the fact از that clause استفاده میکنم. حالا بریم سراغ in spite. بچه یادتونه اینجا گفتم in spite of میاره. همون رو نگه دارین به جاش و در ادامهش the fact اضافه کنین. In spite of the fact. In spite of the fact. دوباره that clause. That Mike studied hard, he didn't get a good grade in the final exam. با وجود اینکه مایک خیلی سخت درس خوند اما نمره خوبی نگرفت. دقت کنید وقتی که the fact رو به این دوتا اضافه میکنیم بعدش that clause میاریم. دوتا حالت میبینید. Our plane arrived on time in spite of the fact that it left 30 minutes late. هواپیمامون زود رسید با وجود اینکه 30 دقیقه دیر بلند شده بود. بچه نگاه کنین. Our plane arrived on time in spite of the fact it left 30 minutes late. In spite of the fact that it left 30 minutes late. تا اونجایی که من میدونم و تو کتاب‌های مختلف نوشته شده، توی سورس‌های خیلی خوب و آثنتیک نوشته شده، وقتی in spite of the fact یا despite of the fact رو وسط جمله میارین احتیاج به کاما این ور اون ورش نداره. نه این ورش نه اون ورش. معمولاً وقتی میارینش وسط جمله هیچ پانکچویشن خاصی نداره. میبینین اینجا الان despite of the fact وسط جمله اومده، هیچ پانکچویشنی نداره، نه کاما داره، هیچی. اینجا هم همینطور in spite of the fact. ولی اگر اول جمله بیاد بعد از اینکه اون کلاز هم تموم شد کاما میذارم بعد ادامهش مثل بالا. میبینین؟ Despite of the fact that Mike is one of the most successful people in the world, he has never felt happy. ولی وسط جمله هیچ پانکچویشنی نداره. خیلی ریز و دقیق دارم بهتون میگم. بریم سراغ مثال های بیشتر. Our plane arrived on time in spite of the delay during takeoff. هواپیمامون زود رسید با وجود تأخیری که در تیک آفش داشت. بیایم عبارت قبل رو ببینیم. دقت کنین. Our plane arrived on time in spite of the fact that it left 30 minutes late. دقت کنین. That subject verb. That subject verb. بهش میگیم that clause. In spite of the fact. حالا اینجا رو ببینین. Our plane arrived on time. تا اینجا یکیه. حالا به جای in spite of the fact آوردم in spite of
بعدش چی اومده؟ noun اومده. The delay during the takeoff. پس بعد از in spite of noun دارم. that clause ندارم. ببینید اینجا that فاعل فعل، اینجا noun دارم. میبینید؟ با وجود تأخیر. اینجا میگم با وجود این که اون 30 دقیقه تأخیر داشت. حتی تو فارسی هم متفاوته. دوباره بچه میبینیم پانکچویشن خاصی نداره. حالا in spite of studying hard, Mike didn't get a good grade in the final exam. با وجود درس خوندن زیاد نمره خوبی نگرفت. اینجا رو ببینین. In spite of the fact that Mike studied. That subject verb. ولی اینجا رو ببینین. In spite of studying hard. gerund آوردن بچه ها. gerund آوردن. verb plus ing آوردن. In spite of studying hard. studying hard. بچه gerund ها نقششون توی جمله اسم هستش. noun هستن. In spite of studying hard. که الان در واقع کسایی که حالا یه ذره لولشون بالاتره متوجه میشن studying hard میشه object حرف اضافه من. حرف اضافه هم آب هستش preposition. studying hard میشه object preposition. the object of the preposition. حالا کاری بهش نگیم. اگر in spite of اول بیارم اینجا کاما میذارم. We won the game despite having 2 fewer players. ما بازی رو بردیم با وجود اینکه 2 تا بازیکن کم داشتیم. دوباره هیچ پانکچویشنی نداره. بیایم قبل. We won the game despite of the fact that we had 2 fewer players. That we had. That subject verb. اینجا چی دارم؟ Despite having 2 fewer players. Noun دارم. gerund دارم. دوباره پانکچویشن هم یعنی کاما اینا نداره. Despite being one of the most successful people in the world, Mike has never felt happy. با وجود اینکه یکی از بهترین successful ترین یعنی موفق ترین مردم دنیاست ولی هیچ وقت احساس خوشحالی نکرده. دوباره کاما دارم چون اول جمله اومده. این جمله چی بوده؟ Despite of the fact that Mike is verb subject verb. Despite of being gerund دارم. Point. A comma before a despite clause when it occurs mid-sentence is not necessary. همون جمله‌ای که گفتم. وقتی despite و in spite of رو وسط جمله میارین کاما واجب نیست. But when a despite clause leads the sentence ولی وقتی جملتون با despite clause شروع میشه مثل اینجا یا با in spite of clause شروع میشه You always put a comma to indicate where it ends. همیشه جایی میذارین که اون کلازتون تموم میشه. این نکته هم بهتون گفتم. بریم سراغ مثال بعدی. Northern European countries had a great summer. کشورهای اروپای شمالی تابستون فوق‌العاده خوبی رو داشتن. On the contrary or conversely, Southern Europe had poor weather. برخلاف اون کشورهای جنوبی هوای بدی داشتن. بچه ببینید نقطه on the contrary or conversely, comma, Southern Europe had poor weather. جمله بعدی. مایک به لورن میگه You didn't like the movie, did you? You didn't like the movie, did you? تو از اون فیلم خوشت نیومد. مگه نه؟ خوشت اومد؟ لورن میگه On the contrary, the movie was great. نه. اتفاقا برخلافش من فکر میکنم که فیلم خیلی خوب بود. I think I'll watch it again. فکر کنم که دوباره میبینمش. On the contrary, comma, the movie was great. The situation in Ireland is quite contrary to this principle. The situation in Ireland is quite contrary to this principle. موقعیتی که توی ایرلند به وجود اومده نسبت به این حالا قوانین خیلی با این قوانین متفاوته یا با این قوانین در تضاد هستش. Quite contrary to something. Unemployment rose in the UK. میزان بیکاری توی UK افزایش پیدا کرد. By contrast, comma, the number of unemployed people in Canada fell. شمار افراد بیکار توی کانادا کاهش پیدا کرد. By contrast, comma, the number of unemployed people in Canada fell. بریم سراغ even so. Even so, many old friends were shocked at the announcement. Even so, many old friends were shocked at the announcement. بچه این قبلش جمله بوده بعد اومده گفته
Even so, many old friends were shocked at the announcement. با این حال یک عالمه از دوستای قدیمی از اون چیزی که اطلاع داده شد، از اون اطلاعیه، از اون چیزی که بیان شد شوک شدن. بریم جمله بعدی رو ببینیم بیشتر براتون جا بیفته. The bus was only half full. The bus was only half full. Period. نقطه. Even so. A young man asked Nina if the seat next to her was taken. با این وجود یک مرد جوان از نینا پرسید که صندلی بغلش گرفته شده یا نه. یعنی با اینکه خالی بود، یه عالمه جای دیگه بود بره بشنه، این پسر اومد به نینا گفت میتونه بغلش بشنه یا نه. Even so, comma. The new method is not perfect. Even so, it's much better than the old one. این متد جدید عالی نیست، بلکه حتی خیلی بهتر از متد قبلی هستش. میتونید از سمیکالن هم استفاده کنید. هر موقع گیج شدین کجا سمیکالن باشه بهش نقطه بزنید. اوکی؟ صد بیگ دیل، اصلا مشکلی به وجود نمیاره. پس even so. بچه دقت کنید تمام این لینکینگ وردز هایی که برای کانترستینگ آیدیا استفاده میشه همشونو میتونید برای ببینید اصلا میگه کانترستینگ آیدیاز استفاده کنید. چقدر خوبه که ورییشن های متفاوتش رو بلد باشین، مدل های مختلفش رو بلد باشین که اگر دارین اسی می نویسین، اگر دارین یه متن نویسین، همش از ایونتس استفاده نکنید یا همش از بات استفاده نکنید یا همش از nonetheless, nevertheless استفاده نکنید. بریم سراغ عبارت بعدی. Alternatively, the agency will make the travel arrangements for you. این شرکت، این دفتر برنامه‌های تعطیلات و سفر شما رو میچینه. Alternatively, you can organize your own transport. با این وجود شما خودتون اگر بخواید میتونین کاراتون رو بکنید. با این وجود It would be a 6-month wait for the operation. Alternatively, you could pay for private treatment. این عمل ممکنه که 6 ماه، یعنی یک عمل 6 ماه، یه پروسه عمل 6 ماه هست. با این وجود شما میتونین که پرداخت بکنین برای یک درمان خصوصی. یعنی اگه مثلا درمان خصوصی بدین ممکنه سریعتر انجام بشه، ولی تو حالت عادی 6 ماه طول میکشه. So alternatively, you could pay for the private treatment. و اما یک لغت فوق‌العاده پرکاربرد، فوق‌العاده زیبا و فوق‌العاده خوب. سعی کنین این عبارت رو بچه زیاد استفاده بکنید. خیلی قشنگه. به جای اینکه هی بگین بات از however سعی کنین بیشتر استفاده کنین. ببینید من پانکچویشن های دقیقش رو بهتون گفتم. همه این حالات امکان داره. بریم سراغ اولین مثال. We have failed many times. ما بارها شکست خوردیم. Semicolon, however, comma, we still keep trying. اولین حالتی که میتونید استفاده کنید سمیکالنه. گفتم گیج شدین نمیدونستین سمیکالن کجا بذارین، نقطه بذارین. We have failed many times. بچه ببینین این یک جمله یا یه independent clause هستش. یک کلاز غیر وابسته است یا یک کلاز مستقله، به هیچی احتیاج نداره. چرا؟ چون خودش معنیش کامله. وقتی اینو دارم میتونم نقطه بذارم، میتونم سمیکالن بذارم. We have failed many times. Semicolon, however, comma, we still keep trying. بارها شکست خوردیم اگرچه که هنوز داریم تلاش میکنیم، یا با این وجود هنوز داریم تلاش میکنیم، یا اما هنوز داریم تلاش میکنیم. همه معنی‌هاش یکیه. The engineers claimed that the bridge was safe. Semicolon, however, comma, they were still not prepared to risk crossing. مهندسان میگفتن که این پل خیلی امن و امانه، اگرچه که هنوز ریسک این رو نمیتونستن بخرن که اجازه بدن مردم از روش عبور کنن. یا نقطه however. فقط دقت کنید اگر period اینجا میذارین however تون باید capital letter باشه، چون جمله قبلی تموم شده. اگر full stop میذارین I tried to lift the box. حالا اینجا رو ببینید period or full stop. اینجا نقطه گذاشته.
however بچه کپیتالیزیشنش رو دقت کنید. اینجا دیگه باید کپیتال باشه. چرا؟ چون اینجا نقطه گذاشته. however it was too heavy for me. من سعی کردم که اون باکس رو بلندش کنم اون جعبه رو، اگرچه که خیلی برای من سنگین بود. پس میتونین قبل از however سمیکالن و کاما بذارین. میتونین نقطه و کاما بذارین. این کاماه بعدش رو دقت کنین، انگار چسبیده به however. I want to come to your party tonight. امشب میخوام بیام مهمونیت. نقطه. However, I have to visit my parents. اگرچه که باید مامانم اینا رو برم ببینم. میبینین نقطه کاما. It is however extremely difficult to identify all the relevant variables. این اگرچه خیلی یه جمله بوده قبلش، این جمله رو اضافه کرده. بچه دقت کنین این وقتی تضاد دارین یعنی بین دو تا چیز تضاده. الان این قبلش 100% یه جمله دیگه بوده. نه این جمله دومه که متضاد جمله قبلیه. It is however extremely difficult. It is however extremely difficult. It is however extremely difficult. فقط دقت کنین اگر که اینجوری میخواین استفادهش کنین قبلش کاما بعدش کاما. کامای بعدش که همیشه خدا هست. کامای قبلش تو حالتی که به این صورت بخواین استفادهش کنین. یادتونه اونجا که میگفتم I on the other hand، بریم چند تا قبلی. اینجا رو یاد بچه کجا رفت؟ اینجا رو یادتونه I on the other hand میبینین قبل و بعدش کاما آمده. اینم دقیقاً به همین شکل هستش. یا بعدی رو ببینید. There may however be other reasons that we don't know about. There may however be other reasons that we don't know about. There may subject verb however بقیه جمله. Subject verb however بقیه جمله. توی این حالت بچه قبل و بعد however کاما میذارین. However they may be other reasons or there may however be other reasons. اوکی؟ بریم سراغ بعدی. این دوتا حالت خیلی حالت ادوانس و پیشرفته هستن، ولی اگر گیج شدین نمیدونستین چجوری استفادهش بکنین، راحت ترین و ساده ترین حالتش رو ببینید. این به این صورت هستش که قبلش پیریود میذارم بعدش کاما میذارم. خیلی عالی، خیلی هم خوب. این دوتا دیگه یه ذره مثلا پیشرفته تر، مثلا یه ذره دیگه نوشتاری تر میشه. خب یا مثلا میتونین الان این جمله رو ببینین. I tried to lift the box. It was, however, too heavy for me. It was, however, too heavy for me. I want to come to your party tonight. I have to, however, visit my parents. I have to, however, visit my parents. تو این حالت خیلی doesn't make sense that much. خیلی چیز نمیشه. معنی نمیده. I want to come to your party tonight. I have to, however. No, it's okay. I have to, however, visit my parents. میتونین بگین. ولی باز اگر گیج شدین نمیدونستین کجا بگین، همینجوری اول جملتون بیارین. بریم سراغ بات و نکته‌ای که قرار شد من بهتون در رابطه با پانکچویشنش بگم. بیایم اول بخونیم جمله‌شو. I tried to lift the box but it was too heavy for me. دقیقاً بچه‌ها بات و however این همون جمله‌ای که با however اومده اینجا با بات اومده. دقت کنین. I tried to lift the box but it was too heavy for me. قبل از بات کاما گذاشتم. فعلا داشته باشین تا نکتهشو بهتون میگم. She always wants to be successful but she is so lazy. اون همیشه میخواد موفق باشه اما خیلی تنبله. دوباره کاما گذاشتم. I'm not sure what you're planning to do but I will always support you. نمیدونم برنامه چیه ولی همیشه ساپورتت میکنم، حمایتت میکنم. کاما آوردم. I knew a lot about the subject already but this presentation was interesting nevertheless. این از but و nevertheless استفاده کردن کنیم. من راجع به این موضوع already یه عالمه چیز میدونستم از قبل، اما با این وجود خیلی برام جالب بود. نکنین کاما but. خب بریم سراغ نکته‌ای که میخواستم بچه‌ها بهتون بگم. دقت کنین. You should put a comma before but. شما باید قبل از but کاما بذارین تنها و تنها و تنها زمانی که only when but is connecting two independent clauses. but داره دو تا independent clause رو به هم وصل میکنه. independent clause چی بود؟ clauseی که مستقله و برای تکمیل شدن احتیاج به چیز دیگه ای نداره. به تنهایی میتونه استفاده بشه چون معنی کامل میده. مثلا نگاه کنین. The dog is young but well trained. این غلطه.
The dog is young درسته یک independent clause اما well trained اصلا clause نیست. well trained phrase اصلا clause نیست. پس این independentه ولی این اصلا ربطی نداره به clause، اصلا clause نیست. پس قبل از بات کاما نمیذارم چون قرار شد فقط زمانی کاما بذارم که این دوتا independent باشن. کنید The dog is young but well trained. میبینین اینجا اصلا کاما دیگه نمیذارم، پس این correct، این درسته. یا این غلطه I would go for a walk but it's raining outside. نگاه کنین I would go for a walk یه independent clause، It's raining outside یه independent clause. جفتشون به تنهایی معنی میدن، جفتشون تنها میتونن استفاده بشن. پس چون دوتا independent clause دارم باید قبل از but کاما بذارم. هر موقع خواستین but رو استفاده کنین نمیدونستین قبلش کاما بزنین یا نه دقت کنین ببینین قبل و بعدش independent clause اومده یا نه. اگر قبل و بعدش independent clause داشتین کاما رو میذارین. بریم سراغ although، even though و though. اول میخوایم با although شروع کنیم. Although is used when the given condition is positive and the outcome or result is negative. although بچه زمانی استفاده میشه که شرایطی که داده شده مثبته while the outcome and the result is negative. وقتی شرایط مثبته اما result یا نتیجهش منفیه. پس شرایط مثبته نتیجه منفی. نگاه کنیم. Although I exercise every day, I can't seem to lose any weight. با وجود این که من هر روز دارم ورزش میکنم اصلا به نظر نمیرسه که وزنی کم کنم. دقت کنید. Although I exercise every day, the given condition is positive, I can't seem to lose any weight. به نظر نمیرسه اصلا وزنی کم کرده باشم. ریزالتش منفیه. اکسرسایز کردن خوبه مثبت، ریزالتش منفیه. یعنی ریزالتش توی این شرایط. Although Ram had studied very hard, he didn't score well. با اینکه رم خیلی درس خونده بود, it's a positive condition. He did not score well. It's a negative outcome. outcomeش منفیه. punctuation دقت کنید. Although blah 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 blah, کاما بقیه جمله. Although he's trying to be more healthy, با وجود این که اون داره سعی میکنه که بیشتر سلامت باشه, he finds it easier to eat fast food. براش راحت تره که فست فود بخوره. اگرچه داره تلاش میکنه اما he finds it easier to eat fast food. خوردن فست فود outcome مثبتی نیست, منفیه. خب بریم سراغ even though. Even though is used when the given condition is negative but the outcome is positive. بچه even though برعکس although هستش. کاندیشنی که even though میاد باهاش منفیه, ریزالتش مثبته. Though and even though are interchangeable. Though و even though عین هم هستن, میتونن جابجا بشن. Even though is stronger than although. Even though از although قوی تره. نگاه کنین. She still loves him even though he treated her very badly. She still loves him even though he treated her very badly. Even though he treated her very badly. الان این جمله رو ببینین. He treated her very badly. It's a negative condition. She still loves him. اون هنوز اون دوستش داره. ریزالتش مثبته. Even though Ram hadn't studied, he passed the exam. با وجود اینکه اگرچه یا با وجود اینکه رم درس نخونده بود, امتحانش رو پاس شد. الان این جمله رو نگاه کنین. Although Ram had studied very hard, condition مثبته. He didn't score well. result منفیه. اینجا برعکسه. کاندیشنش منفیه, ریزالتش he passed the exam مثبته. دقت کنیم بچه. although و even though تو فارسی میگیم اگرچه درس زیاد خونده بود اما امتحانش رو قبول نشد. توی انگلیسی غلطه ها. even though بعدش but نمیاد, although بعدش but نمیاد. اینو بندازیم بیرون. این اتفاق خیلی میفته و خیلی این اشتباه میکنن. even though, although بعدش but نداره. even though Ram had studied, hadn't studied, he passed the exam. خب توی فارسی میگم با وجود اینکه درس نخونده بود اما امتحان رو قبول شد. این اماه تو فارسی هست, تو انگلیسی نیستا. اینو بهت میگم دقت کنین چون اشتباهه. و یه چیز هم بچه راجع punctuation بگم. اول جمله که بیاد خب هیچی مشخصه دیگه, اینجا کاما میذارم. ولی یه سری جاها میگن even though رو میتونیم بدون کاما بیاریم, قبلش بدون کاما باشه. یه سری جاها میگن کاما میتونیم قبلش بذاریم. این متفاوته. یعنی فکر میکنم که چه کاما قبلش باشه چه نباشه درسته.
هر جفتش. من اینجا حالا کاما رو براتون نوشتم. پس قبلش میتونه کاما باشه، میتونه نباشه، فرقی نمیکنه. تا اونجایی که من دیدم و پرسیدم میتونه هم کاما قبلش باشه هم نباشه، هیچ فرقی نمیکنه. حالا من اینجا نذاشتم براتون و اگر جایی دیدین کاما گذاشته درسته، غلط نیست، اینجوری هم درسته. بریم سراغ while و whereas. بچه‌ها while و whereas عیناً هم استفاده میشه، پانکچویشنشون هم عیناً هم، هیچ فرقی با هم ندارن. نگاه کنین. I like tennis while my brother prefers bowling. قبلش کاما میذارم. I like tennis, while my brother prefers bowling. من تنیس دوست دارم در حالی که برادرم بولینگ رو ترجیح میده. Or while I accept that she's not perfect in many respects, I do actually like her. در حالی که قبول دارم که اون از خیلی از جهات perfect نیست، عالی نیست، اما در واقع دوستش دارم. While I accept that she's not perfect in many respects, I actually love her. I do actually like her. This cell phone plan costs $0.05 per minute, whereas that one gives you up to 800 minutes per month for a fixed price. دوباره ببینیم whereas رو که وسط آوردم قبلش کاما میذارم. این پلن سیم کارت هر دقیقهش 5 صدم میشه دیگه، 5 صدم دلار هستش، در حالی که اون یکی بهت 800 دقیقه مکالمه میده با یک مثلا میزان مشخص، یعنی تو یه مبلغ مشخص رو میدی، 800 دقیقه میتونی صحبت بکنی. He must be about 60, whereas his wife looks about 30. اون باید حدوداً 60 سالش باشه در حالی که همسرش 30 ساله به نظر میرسه. His wife looks about 30. دقت کنین قبلش کاما گذاشتم. Or whereas his wife looks about 30, he must be about 60. میتونین جاشون رو عوض بکنین. Or while، هیچ فرقی نمیکنه. She likes going to parties, whereas I prefer somewhere quiet. اون دوست داره که بره پارتی و مهمونی در حالی که من or while I prefer somewhere quiet، جای آروم رو ترجیح میدم. whereas و while این هم استفاده میشه. بچه دقت کنین، بیاین اینجا. Do use a comma before while when you mean whereas or although. اگر که while رو به معنی whereas یا although استفادهش میکنین حتما قبلش کاما بذارین. پس اگر while به معنی whereas یا although هستش قبلش حتما کاما میذارین بچه ها، چون while یه معنی دیگه هم داره، به معنی در حال کاری، انجام کاری. نگاه کنین. Don't use a comma before while when you mean during the same time. قبل از while کاما استفاده نکنین وقتی منظورتون در حین هستش. مثلا ببینین این درسته جمله. Let's order the curtains while they're still on sale. بیا پرده ها رو تا زمانی که حراج هستن بخریم. مثلا I'm going to talk to my mom while I'm doing the dishes. I'm going to talk to my mom while I'm doing the dishes. من میخوام با مامانم صحبت کنم در حالی که دارم ظرفا رو میشورم. During the same time. این غلطه. Let's order the curtains, while they're still on sale. اینجا while معنیش متفاوته. اینجا while به معنی whereas و although نیست، به معنی در حالی که هستش، تا زمانی که هستش. Let's order the curtains. بیا پرده ها رو سفارش بدیم تا زمانی که حراج هستن، تا زمانی که، یا در حال من میخوام با مامانم صحبت کنم در حالی که دارم ظرفا رو میشونم. این در حالی که یعنی at the same time، هم ظرف رو میشونم هم با مامانم حرف میزنم. اوکی؟ Thanks for your attention. اینم از درس امروز. امیدوارم که از این درس لذت برده باشین. 3 تا درس دیگه لینکینگ وردز ها مونده که حتما با هم دیگه کاور میکنیم، پوشش میدیم. حتما بچه‌ها این درس رو خوب یاد بگیرین، خوب تمرین بکنین، تو نوشته هاتون، توی گفتارتون استفاده بکنین. یکی از چیزهایی که جمله بندی شما و صحبت کردنتون رو قشنگ میکنه اینه که از لغت‌های مختلف استفاده کنین. لکسیکال ریسورس در آزمون‌های مختلفی که میدین یک مبحثی هستش که توش بهتون پوینت میدن. شما هر چی که لکسیکال ریسورستون قوی تر باشه، دایره لغاتتون قوی تر باشه، پوینت بیشتری میگیرین.
اگر خواستین از این به بعد 2 جمله رو تضاد بدین، هی نگین اما but مختلف استفاده کنین. although, even though, however, even so و جمله‌تون رو قشنگ‌تر بکنین. حتما برامون مثالاتون رو بنویسین که من ببینم و لذت ببرم، خستگیم در بره. درس قبلی رو هم لینکش رو براتون گذاشتیم، ببینین، به دردتون میخوره. و اگر هم سوالی داشتین بسیار خوشحال میشیم که بپرسین. Till another video. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye bye.